چیز که هست اونمو یک مشکل دیگه که بود که هدایت شماره 125 بعد دیگر شما نشان نمیدادن یا بعد کافی ها رو به مثال اصلیشان نشان نمیداد. سریع ما کار کردیم دیگه به داخل کنیم و رایترش رو پیدا کنیم. حالا دیگه ما به سرور انشاءالله به چیز میکنیم اپلای میکنیم شاید تا یک فایل که داره شما بکنیم که بوده چیز بکنیم بخیر باشید. امروز دیگه نخواست اما برشان خوش میکنیم دیگه برشان میکنیم که برای چیست آماده و ما خوشش کنیم میگیم که بشتر و باز برش میگیم که we plan to arrange a meeting یا مثلا میگیم training وقت برشان میگیم که as per your convenience. بخاطر که
شده